ما زن و مرد جنگیم، بجنگ تا بجنگیم. ما بچه های جنگیم، ما زن و مرد جنگیم، بجنگ تا بجنگیم. ما بچه های جنگیم، تا آخرش می جنگیم، وای میستیم در نمیریم، وای میستیم و میمیریم، میمیریم و میخندیم. ما هم تفنگ، ما هم فشنگ داریم، ما تفنگیم، ما فشنگیم، زن و مرد جنگیم، ما بچه های جنگیم، ما زن و مرد جنگیم، بجنگ تا بجنگیم. علی خامنه ای دیکتاتور، جنایتکار، شمایی که احساساتی گیر افتادید نمیدونید با این نظام چه باید بکنید، شما بچه های سردوینم تو خیابونا، درود به شرف همه تون، آفرین به این پسرهای دلاور، به این دخترهای شجاع و دلاور. نشستند و گفتند و برخواستند، پی مصلحت مجلس آراستند. من و شما نبودیم، به جای من و شما تصمیم گرفته میشه، به جای من و شما یه نفر میاریم میکنیم رهبر، یه نفر میاریم میکنیم فقیه، یه نفر میاریم میکنیم سرور، یه نفر میکنیم سالار. ما چرا؟ دلیلش چیه؟ بدبختی عظمای ملی ما چیه؟ اونیت که اطلاع نداریم. ما حق داریم، ما ایرانیم، ما شهروندیم، ما باید انتخاب کنیم بر اساس دانایی، یعنی اول بدونیم سپس انتخاب کنیم، بدونیم و انتخاب بکنیم. اونهایی که با استعدادترن، با شرفترن، با غیرتترن، با مروتترن، مردترند، اونها رو هر کس در جامعه خودش، در سرزمین خودش، در جغرافیای خودش به اون جغرافیا خدمت بکنه. اگر چنین بود جامعه تحزب گرایی داشتیم، احزاب آزاد بودند و یک نظام سکولار داشتیم بر اساس انتخابات بود، ببینید تمام شهرستان‌های سرزمین ما، مثل همه جهان، مثل همه شهرستان‌ها، مثل ده دهات قصبه همه کشورها، هر کدومشون زیباتر از اون یکی، هر کدومشون مولدین بسیاری از اقلام زندگی، هر کدومشون تولیدگر و در رفاه، اگرچه سوشیال، یعنی درآمد ملیشون هم بینشون تقسیم میشه. پوزش میخوام مثل همیشه باز باری بعد تقدیر این آرزوی ملی ما، اگر به وسیله بزرگانمون، اون بچه های شجاع فداییان خلق، اون بچه های شجاع مجاهدین خلق، به جای اسلحه گرفتن، اگر چه حالا میگیم اگر شاید باید، نمیشد آقا، مثل الانه که بگیم 100 سال دیگه بگیم ای کاش این بچه ها نمیرفتن تو خیابون. چرا باید میرفتن تو خیابون؟ باید میگیم بگیم اون روزگار که ای کاش دانشجوامون نمیرفتن کشته نمیشدن. بله این گونه است، این آرزوی ماست، ولی واقعیت این است که برای سرنگونی دیکتاتور ما باید در کنار هم، همه با هم، با هر نگاهی، با هر تفکری، با هر ایدئولوژی، بگذاریم بلندگوهای آزاد داشته باشیم، علمی تعریف کنن، عقلی، معرفتی، دینی، سنتی، ایرانی تعریف کنیم، همه ابعاد زندگیمون رو دوباره از مسجد و روضه و هیئت و امام حسین و کربلا و قرآن و همه رو سوال کنیم، بپرسیم. اگر باورمندین به اون کتاب، اون دکهوار تا گور دانش به جویه، توانا بود هر که دانا بوده، و الا در طول تاریخ دخل تصرفات بسیاری شده و از این آدمی که یک بخش فکرش این همه متعالیه، یه بخش فکرش اینکه عقب افتاده است، در حیرت میمونی. اینو میتونی گمانه زنی کنی که واقعیت هم این گونه است. در طول تاریخ همه بیستواد بودن، یه سری آدمایی که آگاه بودن، روشن بودن، اقلیت بودن، جنگیده بودن، بدبختی کشیده بودن، آواره اینجا اونجا بودن، اینها برای اینکه برای خودشون، چون در اون روزگار این گونه بوده که باید کتاب داشته باشی، رسول
قبول باید داشته باشی. بر تقدیر هر کس برای خودش به گونه‌ای به یک چیزی باور داره. حالا انگولک نکنیم که آیا راست دروغ اونه اینه، اصلا چه ربطی داره. مهم این است که الان اونایی که میگن تو کتابا، ما که ندیدیم اون مسلمان ها، اون علی، این اون اون، در کتابا میگن یه آدمایی بودن با ما این کارا رو کردن به نام اسلام. اینا اومدن به کشور ما حمله کردن، به خصوص در ارتباط با این دعای کمید. کمیل ابن زیاد یه امام علی میفرستدش تو فارس، بهش فرماندهی میده در سال 36 هجری. این آدم وقتی میبینه که این مردم دارن میرن سر قبر کوروش، میرن اونجا زیارت میکنن، دستور میده خاک قبر کوروش رو ویران کنن. مردم وای میسن جلوش، جنگ و قصه و داستان و اینا. بعد میشینه برای خودش در دخمه دعا مینویسه و تبلیغ میکنه این دعا رو به اسم دعای کمیل. اون وقت ببینید چقدر خنده داره. وقتی فکر میکنه ببینید چقدر میتونه اینا درست باشه طبق اسناد تاریخی موجود، اون چی که هست میبینی، نه اون چی که نوشتن. اونا رو میخونی، اینا رو هم نگاه میکنی، میبینی تخت جمشید رو، میبینی قبر کوروش رو، میبینی اینا رو. وقتی نگاه میکنی اون وقت چقدر تأسف میخوری، چقدر گریه ناکه، چقدر دردناکه که تو امریکا مهد آزادی دنیا یک دکتری، یک پروفسوری، استاد دانشگاهی، یک جایی به اسم بنیاد ایمان، یعنی بنیاد اعتقاد ایرانیان به هر دینی با هر باوری. من دیدم هموطنان یهودیم، هموطنان بهاییم، زرتشتیم، آشوری، مسیحیم، پرن اونجا، دوستای عزیز ما هستن دیگه، می اومدن، میان، هنوز هم میان. اون وقت این آقای روزای پنجشنبه مردم رو جمع میکنه اونجا، میره توی اتاقه میشینه دعای کمیل میخونه، یعنی قاتل بچه های سرزمین من، قاتل کوروش، جنایتکار تخت جمشید. این کمیل ابن زیاد دعای کمیلش رو در امریکا یه استاد دانشگاهی تو بنیاد ایمان میخونه. من وقتی اعتراض میکنم برای من میره پلیس خبر میکنه، میگه این مسعود امینی بیاد اینجا، بره در شب هفته محمد حیدری در اونجا در حضور همه هنرمندان بره اون بالا حرف بزنه، بر علیه جمهوری اسلامی حرف بزنه. کدوم جمهوری اسلامی؟ همین اینی که ارباب اینان، همینایی که اینا باهاشون لابی کردن تا حالا، اینا باید پاسخ پس بدن. اینجا اونایی که لابی کردن برای جمهوری اسلامی، رفتن توی سالها به ایران آمدن اما حامیان جمهوری اسلامی بودن، نه اونایی که رفتن و برگشتن اومدن، رفتن میهنشون دیدن سر خاک پدر مادرشون بودن. هر کس بنابه خواسته و استعداد خودش. حال شما فکر کنین که خیلی پوزش بخواه، شما تصور بفرمایید ما خب چجوری باید اینا رو به اینا گفت؟ یارو چهار تا آیه یاد گرفته، چهار تا کلمه عربی یاد گرفته، هی میخواد اینو به خورد ما بده. آقا برادر، آقای استاد، آقای دانشگاهی، آقای شما اساتید دانشگاه، آقایون مدافعین، البته درست میگین، نه اینکه درست نمیگین، در بخش ملیش درسته. هم اگر این اتفاقات بیفته، این خطرات در ارتباط با میهن ما، مردم ما، سرزمین ما هست. حالا در گفتگوهایی میبینم از آقای دکتر زیبا کلام تا آقایون دیگه که گفتگو میکنن. ببینید تمام این گفتگوها پیرامون اینیست که ما توجیه بکنیم هم دیگر رو، که نظام جمهوری اسلامی هر دو بخشمون دیگه میدونیم این نظام به درد سرزمین ما نمیخوره، به خصوص ولایت فقیه. حال ما برای سناریو درست میکنیم، فانتزی درست میکنیم که بر اساس این اتفاقات تاریخی، این نوشته های تاریخی اگر بشه اینجوری میشه، اونجوری میشه. ما هم حرف نداریم، ما هم همونه میگیم که آقای زیبا کلام و بقیه اساتید دانشگاه سرزمینمون میگن، اون عشق به ایران باورمندی شماست. ولی آیا خدایی باور دینی شما، معرفت امام حسینی و علی شما و حضرت محمد اعظم شما اینیست که کمک کنین به علی خامنه ای، به یک نظام، به یک تفکر، به یک ایدئولوژی که در نهایت تأسف، در نهایت تأسف و در نهایت تأسف ما رو به جایی از طریق تفکر و مسائل راهبردی جمهوری اسلامی در منطقه ما رو به جایی ببره که
همون فرزندانی که اونا ازشون دفاع میکنن، از کشوری که دفاع میکنن، از دستاوردهای ایرانی و ملی و ماندگاری ایران و ترقی و تعالی و دانش این مردم این سرزمین دفاع میکنن، همونا از دانشگاه امیر کبیر، فیزیکدانان اتمی، شیمیدانها، فیزیکدانهای بزرگ، بچههایی که تو مراکز هسته‌ای سپاه کار میکردن، اینها بر اثر مسائلی که نمیدونم چگونه است، اینها همه با هم دیگه قرار میذارن برن به کانادا. یکی کشورش بوده، یکی مدرسه میرفته، یکی با زنش منتظر بوده. همه ما رو اینا آواره کردن این برانوار دنیا این دیگه. تو فرودگاه مردم نشسته بودن. در آخرین لحظه متوجه میشن که این بچه های دانشمندان هسته ای ایرانی، یعنی این چند تا بچه ای که در مراکز هسته‌ای کار میکردن ولی در حد اوستای اونجا نبودن، متوجه این، یعنی کارمند بودن ولی فیزیکدان اتمی بودن، بچه‌هایی بودن که به این ترقی و به این تعالی و به این لطف خدای ایران زمین رسیده بودن که میتونستن تأثیراتی داشته باشن بر اساس رفت و آمد در اونجا، شناسایی اونجا یا موضوعاتی که میدونن. اینا فکر کردن اینا ممکنه برن تو کانادا و شروع کنن در واقع افشاگری در ارتباط با جمهوری اسلامی و اطلاع دادن به بیگانگان در ارتباط با مراکز هسته‌ای ایران. در آخرین لحظه متوجه میشن گویا که این گونه است، چون اگر قرار بوده چیزی جز این می بوده خب باید اول می گرفتنشون دیگه، خب باید اون موقع می گرفتنشون. اما نمیدونم چگونه است، بر اساس روابط خیلی کارا رو اونجا میشه هنوزم کرد همون گونه که در زمان ما انجام میشد، کار نداره این با اون رفیقه، اون با اون رفیقه، اون با اون میگه جون بچه‌ت به کسی نگو، اون میگه این پولو بگه هیچ چی نگو، اون یکی خواهر زن اونه، اون یکی نمیدونم خاطر خواهر اونه، خلاصه از این قصه و داستانا پره مثل همه زندگی همه ما. حال این بچه های نابغه سرزمینمون، این کوروش های آینده، خیام های آینده، زکریاهای رازی آینده، دلاوران و شجاعان آینده، فردوسی بزرگ کبیر میتونست از بین این بچه های با استعداد نویسنده و شاعر و متخصص و مکتشف و مخترع و با استعداد، از اینا کیا هستن باید در آینده ایران نگه دارن؟ اینا جمهوری اسلامی اینها رو میزنه. آقای رامین پیرامون عزیز، رضای پیرامون، رفیق قدیم من که الان آقای رامین پیرامون هستم، این رامین پیرامون خیلی تلاش میکنه، خیلی خیلی تلاش میکنه، یعنی همیشه راست گفته و با این لس آنجلسی ها با همشون، چون طعم آنچه را که ما داریم میچشیم رو ایشون از دور هم چشیده و معترضن به اینا. روزگاری بود که این رضای پیرامون یا رامین پیرامون عزیز من، البته ببینید این مال مختص ایشون نیست، همه این گونه تصور میکنن که اون چرا که اونها میدونن هیچ کس دیگه نمیدونه، میدونید این یکی از مشکلات ماست. البته در ارتباط با مسائل سیاسی این گونه میشه که آدم ارتباطاتی داره، روابطی داره با آدمای سیاسی، با آدمای با شرف، با آدمای ملی، با آدمای از خود گذشته، هزارانش این بچهای دانشجو، هزارانش تو زندان‌ها، هزارانش خانواده این بچهای زندانی، برادرشون، خواهرشون، همسرشون و اقوامشون، اینها انسان‌های شجاعی هستن و اطلاع رسانی میکنن و این درز میکنه به بیرون یا مستقیما به کسایی در خارج اطلاع میدن با اونایی که میشناسن و بهشون اعتماد دارن یا نه درز پیدا میکنه. خب اینو نمیشه که به عنوان یک فکت و یک سند قطعی راجع به شهر زد، ولی بیشتر از تمام سناریوهای دیگه میتونه قابل قبول باشه که چرا واقعا جمهوری اسلامی در لحظات آخر اونم دو تا موشک میزنه
در 3 ثانیه، در 30 ثانیه، چراییش اینه که حتما میخواستن که دیگه قطعی و حتمی بشه. در ضمن هم اونگونه که این موشک میخوره مجال پیدا میکنه این هواپیما و اون عاشقای ایران و اون انسانهای عاشق، انسانهای منتظر، انسانهای امیدوار رفتن و بدرود گفتن و چه دلهایی رو شکستن و سبب ساز چه حرکتهای اجتماعی مهمی در سرزمین ما شدن و چه ها که نشد. از بین خبرها و اطلاعاتی که ما میشنویم، اطلاعات و خبرهای گوناگونی مترتب هست به جامعه ایرانی و مرتبط هست هر دو با هم، مترتب به ترتیب وقایعی که برای ما اتفاق میفته و ما ربط پیدا میکنه در این زنجیره صف ملی ما. و در ایران جو و شرایط به گونه ایست که عاشقان ایران در خارج از کشور، در سودان ایران، احساساتی ها، اونایی که با عقل و شرف و معرفت و وجدانشون زندگی میکنن، حرفای خودشونو دارن. ما بسیار از رادیو تلویزیون های بیگانه میشنویم، از تلویزیون های جمهوری اسلامی میشنویم، از مزدوران جمهوری اسلامی تو این شهر بسیار میشنویم، از عمل و اکره بی غیرت و بی وجدان و بی همکتشون زیاد میبینیم. این دلغک های اون حمید شبخیز دلغک بی وجدان مسخره خنددار، برو بمیر مزدور اجاره یه بدبخت توتری خورده شاگرد پادایی یه عمر بچه های دوره برای ما، شاگرد پادر محمود قربانی تو کاور و پیتزا دلیوری کنه تو سن حوزه که کسی آدم حسابت نمی کرد. من تنها کسی بودم که تو رو آدم حسابت می کردم، می اومدم اونجا و بهت حال می دادم، چون فکر می کردم گفتم بچه خوبی زن و بچه داره کاسبه و هر جهت من هر کاری میتونم براش بکنم. یه رادیوی قرقرازه یه ساعتی 20-25 سال پیش داشتی، خجالت بکش مرده که بی وجدان بی غیرت. نگاه کن بچه های سرزمین ما رو، ویترین درست کردی، تماشاخانه ببینه بخر درست کردی، بنگاه شادمانی درست کردی، دلت هم خوشه که منو مردم میشناسن، پری بلندرم میشناسن، درست در رده اونایی تو. از یکی از بی وجدان ها، بی غیرت ها مثل اون علیرضا امیر قاسمی دلغکتر از خودت، مثل اون نادر رفیعی دلغکتر از تو، مثل اون شجره بی وجدان تر از تو، مثل اون یکی شهر همایون دلغک فرصت طرف الان از این فرصت ها کلیپ پخش میکنه دنبال اینه که مردم بده بگیرنتون. اینا دنبال این حرف هستن که بخوابونن موضوع رو، چون مسائل مالی و دادن به این تلویزیون ها، به این عمل و اکره جلوی دوربین و این شزنتاردان هایی که تازه اومدن، جو رو به گونه ای کرده یه جوری سرگرمی بگذاریم از اینجا بگذره و نگران این نباشیم که ممکنه تو میانمون جنگ بشه، جنگ داخلی بشه، کسی حمله بکنه، این بشه، اون بشه، هیچ کدوم ما اینام که نشه. ما خودمون جمهوری اسلامی میخواییم سرنگون کنیم، همون گونه که بارها و بارها گفتم متلاصد این امر شدم به دفتر آقای ترامپ. دوستان عزیز من توییت کردن، مسیج فرستادن که آقای ترامپ، آقای پومپیو بیاین اگر میخواین نظام جمهوری اسلامی رو عوض کنید، بلندگوهای صادق دست آدمهای کارنامه داره، شجاع شریف از خودگذشته آزادی خواه صلح طلب کنید، بلندگو بدید به دست این آدمایی که اینجا اونجا جهان هستن، بگذارید اون چه که راست هست رو به اطلاع مردم ایران برسونن، نه اینکه حمایت بکنن یک سری آقای فلانی استاد دانشگاه کیک چیک، یا روش 17 سالش بوده 15 سالش بوده اومده بیرون رفته اینجا چند سال درس خونده موفق شده. آفرین، درود به شرفت، باری کلا چقدر ما استعداد داریم، استاد دانشگاه شده، اوکی رشتهش هم به این امور میخوره، مسائل سیاسی لایه روینش رو میخونه، تدریس میکنه، به خورد ما میده، کف خیابون، مسائل جامعه، مسائل روحی و روانی جامعه، دیدید تمام معادلات علمیتون ریخ به هم؟ 2 روز بعد از 3 روز بعد از قاسم سلیمانی مردم ریختن تو خیابون بر اساس زدن یک هواپیمای هدفمند. اصلا نمیتونه چنین چیزی اتفاقی باشه، اصلا نمیتونه. گمان زنی ها و حتی زیادی است که وقتی علی خامنه ای میگه آتش به اختیار، یعنی شما هر جا دچار توهم بشی میتونی ماشه رو بکشی. خب وقتی دستور رهبر ابله چنینه به مردم، چون میخواد مردم رو سرکوب کنه، کلیپی دیرو ازش
پخش کردن که اعتراض میکنه چرا میلیون ها مردم رو گذاشتین بیان بیرون. آقای علی خامنه‌ای بخوای و نخوای مردم اومدن بیرون و سرنگون میشین شما. حال این مردم لیاقتشون قابلیتشون بیشتر از اینات که رهبریت شورایی در خارج از کشور نداشته باشن. شورای رهبری بر اساس آدمایی که اعتبار بین مردم دارن، با هر اسمی، با هر رسمی، هر کی با هر چی. اگر میخوایم بگیم نه آقا اینا نه، اونا رو ول کن، من نادانیمونه. چرا؟ چون این اندیشه ها اندیشه هایی است که خرد فرهنگ های اجتماعی ماست. سلطنت طلبی، مجاهدی، نمیدونم کمونیستی، چپ بودن، حزب توده بودن، نگاه اونجوری داشتن، اینا همش خرد فرهنگ هایی است که در فرهنگ ما هست. نمیشه هم اینا رو حذف کرد. ده تا رو بکشید 10 میلیون دیگه میاد. خب عقل اینو میگه که ما بنشینیم بر اساس میثاقهایی، بر اساس منشورهایی، بر اساس آرزوهایی مسائلی رو که مهمه در تعریف چارچوب حقوق بشر و موازین بین المللی هست رو بر سرش از همدیگه در واقع سؤال و جواب کنیم و بر سرش به یک منطقی برسیم و بیاییم اون رو به اطلاع عموم برسونیم، همه رو عمومی کنیم و مردم رو بسیج کنیم که مردم بدونن چگونه باید با جمهوری اسلامی بدون خسارت بیشتر، بدون مرگ بیشتر بتونن اونا رو سرنگون کنن، بدون که کسی به کشورشون حمله کنن. آقای پومپو، آقای ترامپ، هر آقایی، هیچکی به فکر من و شما نیست. این حرفا حرفای احساساتیه. آقای ترامپ این حرفا رو میزنه. آقای ترامپ منطقه عادتش در رفته، میخواد منطقه رو صاحب بشه، فکر میکنه علی خامنه ای بره صاحب منطقه است. دیگه نمیدونه این گونه نیست. بچهای ایران خون دادن، جون دادن، بدبختی کشیدن، حقشون از جهان میخوان. رابطه متقابل، احترام متقابل، پذیرش همدیگه اونگونه که هستیم، کمک به هم برای دفاع از حق و حقوق همه انسان ها و امنیت و صلح جهان به خصوص خاورمیانه. این بچه های سرزمین من این لیاقت و این قابلیت ها رو دارن. حال در بین این مسائل در خارج از کشور این عاشقان ایران در یک جاهای واقعا مته به خشخاش میذارن دیگه، میدونین، ولی باز درسته. یعنی توقع دارن که فلان خواننده‌ای که اینجا میره تو کافه میخوره، سالی یه بار، نمیدونم سالی دو بار میره تو کافه میخونه، چندر قاض میگیره، یا اونی که پول احتیاج نداره ولی باز تم میده به این کار، اون دیگه خیلی در واقع مشمئز کننده است. و به کامره ها، به کافه ها، به خواننده ها زنگ میزنن و خب طبیعی است که همه این بچه های مردم سرزمین هم با هم خیلی در ارتباطن، با هم بیشتر بلی در ارتباطن. خلاصه بعد همشون هم چون میدونن من اسرار هویدا نمی کنم با من حرف میزنن. به خاطر این من اسرار دشمنان آزادی سرزمینم رو هویدا میکنم. تا پای مرگ به هیچ چیزی اعتراف نکردم، چه تو اون نظام چه تو این نظام، و آوارم با یک اعدام به خاطر عشق به سرزمینم و گفتن چنین حرفایی و چنین شعرهایی، و این کار دیگه من نکرده بودم. حال اینیست که ما در این لحظاتی که درش قرار گرفتیم با احساسات گوناگونی مواجه هستیم با مسائل ملی. مردم زنگ میزنن به کافه و کاوره ها که آقا در روز هفدهم که قرار شب هفته این بچه ها باشه، در هر روز دیگه ای این روز رو تعطیل کنید به حرمت بچه های ایران، به حرمت آزادی، به حرمت مادر و پدرتون که تو وطن خاکه، به حرمت شرایط روحی و روانی ملت ایران. یک هفته اعلام کنید همه تون هیچ جا نمیرید بخونید، در کنار ملت ایرانید. ولی نه چنین معرفتهایی هست، نه چنین توقعی عقلانیست، اما در یک ارتباطی حتما عقلانیست. مگه نمیگین ایرانی هستین؟ مگه نمیگین خواننده هستین؟ مگه نمیگین هنرمندای مردم سرزمین ما هستین؟ از دمتون هم آقای داریوش، آقای ستار. دوستان من زنگ دادم به رستوران شوره، به محمد عزیزم، دوست گرامیم، صاحب شوره محمد جان مستشاری، و به جاهای دیگه، به خواننده های دیگه، که آقایون
به خاطر حرمت شب هفته این بچه ها برنامهاتون رو تعطیل کنید. بسیار حرف درستیه، ولی دوستان من میگه خب مثلا چون ما یه نفریم، خب ما تعطیل کنیم میلیون ها آدم دیگه دارن شادی میکنن تو همین شهر، تو هر خونه می بزنه به کوبه. میگم درسته، ما منکر نیستیم. شما به عنوان خوانندگان و هنرمندان مردم سرزمین ما میخوایم ببینیم چند مرد در اصلا کی این شما ها پریدن این وسط ایران ایران ما در کنار شما این تو برو در کنار خودت باش، نمیخواد در کنار کسی باشی. یه سری قالتاق شیاد یارو میاد از خونتون بیاین بیرون و تو تلویزیون هم چرخید من بیبرم پخش میکنه با شعبان شپره تو برنامه همون دلغک منصور سپر بنده. حالا خب مردم من میگه آقا چرا جواب اینا رو نمیدی؟ باید چیکار کنم؟ باید اون کاری که در گذشته میکردم بزنمشون برم حبس بیام حتما میکنم، مطمئن باشیم میکنم. هر کس به حق و حقوق من به ارزش های من تعدی بکنه از تیررس اهداف من تا وقتی من زنده هستم دور نخواهد بود. در هر شرایطی بتونم پاسخ اونچه که با من کردن به ناجوان مردانه و غیر انسانی با برنامه ریزی حتما باهاشون میکنم، چون من فکر میکنم اینا آدمن دیگه. وقتی یارو 40 دفعه زنگ میزنه التماس میکنه خواهش میکنم آقا امین جون بیا، جون مادرت تو رو خاک، مادرت تو رو خاک نمیدونم فلان، جون همه ایران، جون فرزندت، مثلا حالا یه ساعت جمهوری اسلامی کار نداشته باشه. آقا من کاری به جز این ندارم، آخه بدبخت آوا رو در بدنم به دلیل حضور این علی خامنه ای بیام کت و همه اون احساساتی ها که اون آخون مخونده حوضه ها رو که متاسفم خیلی ببخشید که در آینده ایراد میگیرید، چون میبینم از کسانی مثل مراکز شعرهای بهار، از کسانی مثل بزرگان دیگه ای که اشعاری گفتند، از عشقی و ایرج میردای عزیزم و عارف قزوینی عزیزم و اینها، فرخی یزدی بزرگ، اینها احساساتشون رو گفتن. اینجا میگن آقا چرا عید خون باید در پاکت؟ خب معلومه باید سالی یک بار کارنامه ملی پاسخ بدین به مردم. شما رو انتخابتون کردیم که بیان بریم به ما خدمت کنی، اعتبار انتخابت نکده بزنه بچه مردم تجاوز کنی، پولشون رو بدوزی، مالشون رو بخوری، همین که کار خودت پولدار بکنی، مردم رو گشنه میکشیمت پایین. در دادگاه های ملی باید تاوان بدین و باید پاسخ بدین از دمتون. این یه بخششونه. یه بخشونایی هم که ما رو کشتن دیگه، حالت و احساسات مردم همونطور که هر روز گفتم بازم میگم، پدر کشتی و تخم کی کاشتی؟ پدر کشته که میکنه داشتی برادر من. اینو فردوسی ما گفته، از ذهن ما هم بیرون نمیره. ما یاد گرفتیم حق خود را از دهان شیر میباید گرفت، در کف مردانگی شمشیر میباید گرفت، در مقابل ظالم، در مقابل یزید، در مقابل متجاوز باید حق خودتو بگیری. هر کس در هر کجایی که به شما، به حق و حقوقت، به غرورت، به ارزشات، به باورات تعدی میکنه، به خیانت اخلاقی میکنه، وجدانی میکنه، به لطمات روحی و روانی و کلن به لطمه میزنه، اگر ازش بگذری خاک بر سرت، باید تاوان بدی تو این زندگی به خدا، به روزگار و به کارما. این معنای کارمای نازنین ما. باری عرض میکردم که اعتراض مردم به این خواننده ها. حال در ارتباط با حسن ستاره بچه معلم عزیز من که خدا رو شکر که احتیاج نداره، محمد مستشاری عزیزم انقدر ایرانش رو دوست داره که اعلام بکنه برنامه که گذاشتن به مناسبت شب هفته این بچه های عزیز سرزمین ما، چه اونایی که به وسیله موشک، چه اونایی که جمهوری اسلامی گرفته میخواد زندانشون کنه، میخواد اعدامشون کنه، و اونایی که زندانی رو اعدامی کرد. به حرمت همه اونها، هممون هر کدوم اپلیکیشنی دارین، تلفنی دارین، بگیرین دستتون اعلام بکنید ما در کنار مردم هستیم در عمل. و وظیفه کاوره تهران به عنوان خانه هنرمندان دوران مهاجرت اعلام تعطیلی یک روز یک شب به حرمت شهدای راه آزادی ایرانه، و هر خواننده ای بره اونجا هم بی غیرت، هم بی وجدان، هم بی معرفت، در شبی که همه ملت ایران اون شب رو به احترام شهدای راه آزادی همه در کنار هم قرار میگیرن، جامعه هنری باید سرآمد همه باشه. اگرچه در نهایت تأسف یک مش گیج گنگ و به من ایراد میگیرن مردم چرا به اینا شعر نمیدی؟ شعر بدم چیکار؟ به کی؟ به کدوماشون؟ بگوین شما شعر بهشون بدم،
شهره بیاد شما مهر میکنید، خدا لطف کرده استعداد این برای بچه هایی که چند تا هستن، شما به اون شعرها گوش میکنید، اون خواننده رو دوست داری، بهش پول میدی، عشق میدی، زن، مرد، احترام، همه چی بهش میدی، این میره اون بالا وای میسته، دچار توهم میشه، بیمار روی روانیه دیگه، یا آدم تو تاریخ خوره بدبختی بوده قبلا، جای خوابم نداشته، حالا یه همچین اتفاقی افتاده، خب لگد پرانی میکنه، اول کاری که میکنه اونی که بهش کمک کرده رو بهش بد میکنه، پولشو میخوره، مالشو میخوره، میدوزه، میبره، هر کار غیر انسانی به خاطر عدم اعتمادی که به خودش داره، همیشه از یک چیزی میترسه، چون به خدا اعتقاد نداره، خدا رو نمیشناسه، اگه میشناخت، اگه کار ما رو میشناخت، وجدان داشت و کاری جد این میکرد، اما به این دلایل دست به کارهای بسیار غلطی میزنه. وقتی هم شما دیگه هیچی نمیگی، میخوای بذاری که این به تجربه در بیابه، شاید آدم بشه، شاید بیدار بشه، ولی میبینی نه، سگان از ناتوانی مهربانند، اینه که بعد مجبور میشه تمام قد در مقابلشون بیستی، در مقابل همه این برای بچه ها، به خصوص اونایی که دیگه همه ملت ایران میدونن شاگرد پادشاه جمهوری اسلامی بودن، میلیون ها کلاشی کردن، میلیون ها کلاهبرداری کردن، حمید شبخیر اون کمپانی که آوردی و به مردم اون روزم بهت گفتم جناب مسعود جمالی، بهت گفتم مهران عبدشاه اون سنده رو داره میخواسته بده به من، من نگرفتم، ولی من اون سنده رو از 10 جای دیگه دارم، از مهران عبدشاه هم نمیخوام، مهرانم بده، چون الان با تو رفیقه، نه جرأتشو داره نه ترجیح میده بده، خب شما روابطتون با هم دیگه معلومه، ولی من میذارم ملت ایرانی با کنن ببینید این آقا چند میلیون کلاهبرداری به وسیله همین آگهی‌هایی که میکرد، بیاین پولتون اینجا بذارین، یه تومنشون میشه 40 تومن، این ساختمون رو بخرید، اون میشه اونو نگو، خودش با اینو شریک بوده، اینا رو بعد دست اف بی آی من میکنم، هر کاری که شما با مانی لاندری جمهوری اسلامی، حمایت از جمهوری اسلامی، هر کس به هر شکلی کرده، برادر من باشه، من در مقابلش میستم، شما هم شعرهای من رو پخش نکنین، جلوی صدای من رو بگیرید، هر کاری که میتونید بکنید، صدای من صدای مردم ایرانه، ایران نمردنیست، ایران جاودانست و عاشقانش تا ابدیت از آزادی دم میزنن و آزادی ستانن، چه شما بخواهید چه نخواهید، این دوره شما پیر و خرف شدید، میمیرید، ننگ و نفرین و ناله یه ملت پشت سرتون، خودتون، زن و بچه‌تون و خانوادتون، در نهایت تأسف که بسیاری از اینا همتراشون انقدر نازنین، انقدر گلن، به خودتون ماندانا زن همین حمید شبخیز بی اخلاق بی وجدان، ماندانا عزیزم خیلی آدم با شرفیه، خیلی این رو تحمل کرده، این ویدیوهایی داره که من براتون بیارم تو رخت خواب و زنهای شوهرداری که میخواستن عروسی بکنن، این اون 300 هزار دلار گرفتن، 200 هزار دلار گرفتن، اون کتی که بعد اومد نوستال کافه که الان مال رضای عزیزم هست، رضا و بابی هست، یکی از اون پولایی بود که تو برنامه حجتی بود با حجی کتی اینو سو کرده بود که اون پولو گرفت بعد رفت اونجا رو خرید، حالا از این قصه زیاده، اینا میشه هیچ نمیگه، خفه شدن، ولی مردک تو تلویزیون تو شاگرد پادشاه تو غلط زیادی بکنه، تو اکبری نکبت دلقک شاگرد پادشاه به خودت اجازه بدی، حتی نگی آقا من معذرت میخوام، این شاگرد پادشاه دلقک مزدور اجاره یه جمهوری اسلامی، مسئول آگهی اون طویله ای که داری، برای خودت من نمیدونم چه غلطی فکرایی میکنی، به تمت خفه شو بمیرین عدمتون وقتی کنار مردم سرزمین من نیستی، باشه تا این اسناد رو بذارم ملت ایران و بقیه رو نگاه کنن، آنچه که واقعیت داره تا کسی نگفته، والا شنیدم که اندی روز جمعه قراره در هالیوود، شما هم میبینید خیلی تبلیغات براش میشه، که ستاره اندی رو بزنن در کف هالیوود امریکا، یعنی مرکز شوبیزنس جهان، و بودش بخواه من نمیدونم دیگه چقدر باید توضیح بدم، خلاصه این گونه از فعلا حال روز ناخوشی و شرایط جایی که من هستم و آلرژی که پیدا کردم و مجموعا این شکل میکنه فعلا با من، عرض میکردم خدمتتون که اندی، همیشه گفتم من اندی خیلی دوستش دارم، بچه خیلی ساده ایه،
بچه خوبیه، هر کاری بتونه بر جهت درستشو میکنه. من نشنیدم پول موزیسیانو بخوره، کلا اینو برداره، کلا اونو برداره، مال اینو خورده باشه، مال اونو برده باشه، واقعا خدایی نشنیدم. ولی همین که با پاکسیما عزیزم وایساده، هنوز داره کار میکنه و ازش حمایت میکنه، ساپورت ازش میکنه، دمش گرم، باریکلا. خب من یه بار تو تلویزیون نادرافی که بودم باهاش همکاری میکردم، اندی رو تلاش کردم بیرون، گفتم اندی بیا میخوام با گفتگو ملی خوشگل ایرانی بکنم. گفت مرسو جان من میرم گرجستان تاجیکستان با اتوبوس با این بچه ها با ون میریم این کشور به اون کشور، میان تو را منو میکشن از این چیزا. دیدم راست میگه. خب من که بهش نگفتم من بیا توپ و تانک و مسلسل بگیر دستت، من بهش گفته بودم بیا ترانه های آزادی خواهانه، ترانه های برانگیزاننده عشق به ایران، الان اون نمیدونم بیا بغلم کن، مش مش مشم کن، بوسم کن، برو تو بغلم، اینا برقصیم پوشیم، اینا دختر و پسر، اینا هم همه یه بخشی از لایه روین زندگی دوران نوجوانی و تکامل همه ما، اونا هم در جایگاه خودش خوبه. ولی ما امروز در مورد وطنم و وطن نداریم، وطنم رو قصد کردن جنایتکارهایی مثل علی خامنه و دار دسته و حوزویش عقب افتادش، کشور ما رو به این روز و بدبختی انداختن، هر کی باهاشون مخالفه میکشن، از رفسنجانی گرفته تا دانشمندان هسته ای ما، هر کدوم از شما حرف بزنین میکشن. علی خامنه ای میاد اعلام میکنه به نظامیان اصلا چرا گذاشتین میلیون ها آدم بیاد بیرون، یعنی بعد همونجا در جا در نطفه میکشتینشون. ما با این نظام طرفی. حالا آیا من به عنوان رفیق تو که تو رو خیلی دوست دارم برات آرزوی موفقیت هم میکنم، هر کاری هم بتونم خودم برات میکنم، ولی چرا من به درد تو نمیخوره اگرم بخونه هیچ کی ازت قبول نمیکنه، من چگونه باید از تو بخواهم که بدون که بخوام احساسات تو جریحه دار بکنم یا این شرایط لایه روینه که مردم خوشحالن که کف هالیوود، کف هالیوود اسم اندی به جای مشاهیر بزرگ تاریخ ایران زمینه، یعنی به طور کلی، یعنی مثلا اندی فردوسی، مثلا اندی حافظ، اندی نمیدونم بزرگترین دانش، اندی خیام، مثلا بیا در هنر نواقع بزرگ، این اساتید بزرگ. ولی خب آدم تحت تاثیر قرار میگیره، یه جوی هم از جو سیاسی این کارهای هنری رو انجام میده. آقای هستم به اسم آقای سمنانی گرامی، من بارها و بارها از ایشون خواهش کردم که بیان جواب منو بدن و بگن که ایشون که حالا اومدن میخوان سندیکای هنرمندان درست کنن، این شاگرد پادوها رو انداختن جلو، اون مرتضی انار اون بهمنه شاگرد پادوشون فتحیه که معلوم نیست این جوراب فروش دانتان یا چی شد، کشتگیرهای ایران میان میدن دست آقای سمنانی، این براشون برنامه میذاره، فوتبالیستای ایران میان میدن دست ایشون، ایشون کیه که برای سران جمهوری اسلامی چرخ هندیکپ یا 150 تا یا 1500 تا اصلا فرق نمیکنه، یک دونه شما چیکاره این که جمهوری اسلامی قهرمانانش رو که میخواد با جهان بجنگن رو میدن دست شما؟ میشه به ما توضیح بدی؟ خب ایشون اومده اندی البته آدم چون دوست داشتنی، چشمش هم پاک، واقعا تو خونه با دوام میره دیگه، دیدین دیگه خانمش هم دنبالش را میندازه. حالا فکر کنید ایشون اگه خانم اندی نبود من میخوام ببینم چه معنا و چه تعریفی داشت، ولی اندی خیلی امکانات بیشتر از اینا داره، زنهای خوشگل، دخترهای خوشگل، اینا برای اینا رو هم میدونی. به دلیل این روابط چون اندی درست‌تر از این برای بچه‌های دیگه با اون آقای استمنانی، ایشون 50,000 دلار به اون کمپانی، به اون شرکت، به اون مجموعه‌ای که این کارا رو انجام میدن، قبلا 30,000 بوده 50,000 حالا شده 50,000 پرداختن و مدرک میخواد. مدارک چیا بوده؟ مدارک انجام داده های اندی بوده، نوشته های مجله جوانان، مجله هایی که در مورد اندی نوشتن، اینا تارها اندی به این مجله ها پول میده و اینها هر هفته هر ماه میبینید اندی از جوب پرید، اندی نمیدونم سرگیجه گرفت، اندی چایی خورد، اندی فلان بینون مللی شد، اندی اونجوری شد، از این چیزا. اینی که بری با چند تا خواننده خارجی آهنگ بخونی یه تک بین المللی نیست، قبل از تو اگه اینجوری ها بود او همه زیا تو کاورا اتراکتون که میخون، ابی لیتل خواننده گروه ما که ما بیژن قادری اینا گروه داشتیم، یا همه خودمون ابی حامدی یا فرهادمون، اینا اصلا ایرانی نمیخوندن،
اینا با خواننده های خارجی مهمی که تو ایران می اومدن، اونایی که می اومدن تو کاورها میامه شکوفه نو اینجا اونجا اتراکسیون داشتن، با اینا رو استیج می رفتن می خوندن. پس اینا دیگه جهانی تر از همه شما باید باشن. در ضمن برای انتخابات، خب وقتی اینا رو نوشته میبری میده به امریکایی ها، اینا رو میبینن هزار تا مجله اینا نوشته اونو نوشته، بعد خب یه تری کارم خونده، یارو دیگه موسیقی و فرهنگ و هنر ایران رو نمیشناسه، بشینه ببینه آقا این شعرها یعنی چی، این آهنگا یعنی چی، از این صدا یعنی چی. خب اینا رو نگاه نمی کنن. تعریف صدا در سرزمین ما با تعریف صدا در امریکا و در غرب یه معنای دیگه ای داره، یه مفهوم دیگه ای داره، دو تا تعریف جدا از همدیگه هستن. و در سرزمین ما صدایی مثل اندی در واقع انقدر چیز میشه، یعنی جایی میذاره برای رد کردنش، که یه شب من تو کاوره بودم، کاوره تهران، خدا بیامرزه، اندی و برای بچه ها مینو اومده بودم، اندی لطف کرد ما پیش ما نشسته بودیم، جمال وفایی دیدین که چقدر بلاست، جاز خالی، جمال جونم بچه محله عزیزه منه، عباس برادرش و کمال جون اینا بچه محله عزیزه من هستن. اون موقع عباس ما با هم یعنی نوجوانی با هم بودیم. جمال شروع کرد تو کاوره، اون بالا دیدین که از این ادا و اطفاره میاد کلش اینجوری اینجوری میکنه، ستگرمی هم از این کارا میکنه، هم دیگه یاد گرفتن. خلاصه جمال اومد، من میدونستم این بلاوازی میخواد در بیاره، یه میکروفون رو گرفت جلو اندی تو کاوره که اندی دنباله همون آهنگی که داشت خونده میشد بخونه، اندی اونه در رفت. خب معلوم بود که نمیتونه بخونه دیگه، و یعنی بچه های جامعه هنری همه امر رو میدونن، و از جهت کاری هم نیست کدومشون، به خود شهرام شپره که اندی و کوروت اومدن با هاش موزیسیانش بودن، یا بقیه بچه ها با این خوب نیستن با اندی، سلام علیک باش میکنن، ولی من شخصا اندی رو بیشتر از اینا دوست دارم، به دلیل اون سادگیش که دیدم در یک برنامه تلویزیونی در مورد زندگی گذشته حرف میزد که آقا باباش ده تا چند تا بچه داشته، یه لباس که اینا میخریدن عید برای همه بچه ها به ترتیب سال تا چند سال آینده پوشیده میشده، یا همه توی اتاق میخوابیدن. این حرفای زیبای واقعیت زندگی یه آدمی که آنم آده موفقه، باری کرد، دمت گرم. تا اینجاشو من خیلی هم دوست دارم، حمایت میکنم، ولی من چند روزه پیش تو راستگاه به برادر اندی گفتم، به اندی بگو که فلانی گفتش که الان که حالا که کار به اینجا کشیده، لحظه ای که میری اون بالا میخوای حرف بزنی، این رو هدیه کن به هنرمندان و شهدای راه آزادی ایران. و دم درم دیدمش، بهش گفتم اندی داداشت بهت گفت؟ نه، ولی فرصت زیاد حرف زدن نبود، یکی دو تا دونه عید گرفتیم و رفت با همترش و شینی. بعد حالا هفته ها میخواد این کار رو بکنه، من توقع اینه که اندی بره اون بالا بگه من همه این کارها رو کردم که اسم ایران رو به وسیله یه بچه کوچیک هنرمندان اون سرزمین، اون تاریخ، یه بچه مسیحی، یه بچه ارمنی ایرانی که سهم بسیاری در جنگ ایران و عراق ارامنه سرزمین ما داشتن و نیز الان دارن به کمک های مردمی، و همه رو هدیه بکنه و خواهش بکنه که از این به بعد اونجا رو ستاره ایران بنامن، نه ستاره اندی، درست اسم اندیه، به نام ایران باشه، به نام آزادی باشه، ستاره آزادی اندی خواننده ایرانی وسیله این کار شده. خیلی زیباتره تا اینکه اندی اون وقت هم مورد انتقاد قرار میگیره، هم اصلا اعتباری نداره، هم اینا یه سرگرمیه. بعضی هم دیدم تو این رادیو مادیو افتخار ایرانی ها. چه افتخاری خانم، موسیقی من جهانی شده، شعر من ترجمه شده به زبانهای جهان، جهان دارن میخونن، صداییست که الگوی صداهای زمانه و جریان جاری. نه قربونتون برم، اینقدر چابلوسی تملق نکنین، همین چیزا رو میگی که این حیوانی ها بچه ها دچار این توهمات میشن که تا اینجا پیش میرن. خب این یک امری 100% سیاسی. آقای سمنانی چه قصدی داره از حمایت اندی، انداختن اندی، قابلیت هایی که اندی داره، بهتر از مرتضاست، موفق تر از مرتضاست، از چرم شپره موفق تره، از همه اونایی که دور برش هستن در سطح خودشان موفق تره، و مردم هم دوستش دارن، چه شما بخواهین چه نخواهین. من اینو چند بار گفتم، یه پسر دختر خوره دارم، ایمان ما، که الانم اینجا هست، از ایران که اومده بود، اول که رسید اینجا خونه پسر خالم حمید داورپناه، مهندس حمید داورپناه، خونه پسر خالم بود، ایشون فرزند دختر خالم هستن، شوهر جانم،
که شورای مهریه یکی از طراحان خوب لباس های شیک ایرانی که خیلی هم موفقه، تره پارچه و از این چیزا نقاشه و از این کارهای اینجوری میکنه. وقتی اومد اینجا من گفت مرد جون من فقط یه خواهش از شما دارم، من میخوام اندی رو ببینم. گفتم اندی چرا؟ دیدم آقا اینا زب در اندی هن. خلاصه بردم که اندی رو پیدا کنیم. یه روز ورزشی بود، چهارشنبه بود، نمیدونم کی بود، که اینا توی پارکی بازی میکردن نبودن. خلاصه مقصودم اینه که ببینید برای بچه‌هایی که تو ایران هستن در 39 سال ایمان ما، اینها در واقع اندی الگوشونه. خب چه خوب که این الگوی الگوی شجاع شریفش قهرمان شعر سیاسی بخونه، ملی مدافع مردم، جمع کنه خواننده ها رو بسیج کنه، بیایم آقا پول جمع بکنیم بدیم به زلزله ها، بدیم به زلزله زده ها، بدیم به زلزله های بلوچستان سیستان. الان 8 متر آب تو آبن. خب وقتی اینا رو نمی کنید، من دو تا رابطه باهاتون دارم، یکی رابطه احساسی و انسانی خودم و دوم که شما برجد اومدید تو کار هنر رو به شما میگم هنرمند، و یه بخشش رابطه شماست با جامعه و تأثیراتتون در جامعه. من با مثال داریوش عزیزم، رفیقم، یا گوگوش گرامی، یا همه این دوستان عزیزی که من ازشون در واقع سوال میکنم، ازشون میپرسم که بعد از 50 سال بدبختی سختی خودتون کشیدی، خودمون کشیدیم، الان هم دارن نابغهاتون میکشن، فقط شما این که وضعتون خوبه، اونایی که شما رو فرستادن اونجا در سختترین روزگار زندگی میکنن، یا اوبر میکنن، یا نمیدونم دوست دخترشون یا خانمشون میره کار میکنه، خب کار نمیتونن ایونا بکنن. تمام استعدادشون، نبوغشون رو شما خوندین، بوت یه ملت شدین، تو تاریخ اومدین، برای همیشه موندگار شدین، پول در آوردین. یادتون رفته این سه چهار تا این شاعر به بنده خدا، این آهنگساز حیوانی ها عمر و جوانی و استعدادشون گذاشتن شما رو فرستادن اون بالا، یا دنبال کلاهبرداری مردمین، یا کلاه خود اینا رو برمی‌دارین، یا مال اینا رو می‌خورین، همتون هم بیهوش میشین، چه گوارا و بعضی وقتا هم زاهد و عابد و مسلمانا. خب طبیعیه که یه آدمی مثل من بدون پاسخ اینها رو نخواهد گذاشت، چون اینا جزء آرزوهای منه، نگاه انسانی منه، نگاه من به هنر سرزمینمه. خب در این مورد حرف میزنم دیگه، حرف میزنم و خدا رو شکر به لطف همین مردم، همه شما که الان دارین برنامه رو لایو میبینید، از نوید جون اخگرم که اونجا دیدم الان، آریان عزیز، مجید جونم، حمید رضایی عزیزم، مهدی جون و بچه های دیگه، و لازم شد با تشکر کنم از همه دوستان روی یوتیوب. میثم حسنی سایت ما رو گذاشته روی یوتیوب، برنامه لایو ما رو دیگر روی یوتیوب هم میتونید ببینید. روی فیسبوک مسعود امینی، من دو تا فیسبوک دارم، یکی اونید که یه تیشرت زرد تنمه، کلاه سرم نیست، یکی دیگه اونید که کلاه سرم هست و با یک دونه عکسی از یک برنامه هام، اون روی صفحه فیسبوک هم هست. هر دوتا فیسبوک هم رو هر روز نگاه میکنم، برای همتون شیر میکنم، روی اینستاگرام، تلگرام، ایمو، واتساپ، نمیدونم هر چی که تلگرام هر چی داشته باشیم که منم دارم، برای همتون میفرستم. ما همه بزرگترین ارتش جهانیم، میتونیم بجنگیم با اینا و اینا رو منتشر بکنیم و بگذاریم همه ببینن و همه بدونن. عرض میکردم که در مورد اینام که خدمتتون عرض کرده بودم، در روزگاری که ناقوس‌های مرگ آواز گورستان‌های فراموشخانه فردایند، از ته ارواح خبیث لنگان لنگان که نیامده اند دور می کنند که مبادا آنها خودیابی کنان نیامده باشند. ای آزادی، ای آزادی، آزادی که چه جونهایی به سر تو، بر سر تو، چه آرزوهایی بر سر تو. آنچه اندیشم را سوختند، با چنان زهری که با من دوختن، در من از انسان خبر نیست. آنچه را آموختند، آنچه را آموختند، اندیشم را سوختند، با چنان زهری که با من دوختند، در من از انسان خبر نیست. آنچه را انداختند،
نفروختند، آتشش افروختند. باری در پستوی مطبخ خردپزان آزادی را گنجه شکنجگاه رسولان بی ثمر از قرص ماه و روی قمر در عقرب است. آی آزادی، آی آزادی، از دیوار تو خورشید، خورشید کمر شکسته افلیش با دورترین خیالات اجنبی، قدش به تو نمیرسد سمند گریز پای به پا خواستن. های آزادی، در آن طرف که شب بیمار خوابناک گیج از رسالت با خون در پستوی مطبخ خردپزان، آزادی را گنجه شکنجگاه رسولان بی ثمر کرده است. آی آزادی، هرچی میخوام اسم وطن نیارم باز میبینم جز اون چیزی ندارم. وطن وطن میکنم و میدونم آخرشم جونم روش میذارم. آدم که درد وطن ندارن بپرس ببین پت کین و چی دارن، بپرس ببین قبلشون از کدوم را. اونا که ایرانم و دوست ندارن سر روی مهر خاک کی میذارن؟ بخون غزل خون که چه خوب میخونی، درد خاطرخواه رو خوب میدونی. وقتی میخونی یه جاهایی میرم، صد دفعه زنده میشم و میمیرم، سوز صدا جونم رو میسوزونه، تا دم مردن منو میکشونه. بخون بره درد و بلا تو جونم، بذار بره حل بشه توی خونم، سرم بره از تو میگم میخونم، داد میزنم وسط تو پای جونم. های ایران، ایران جونم، رو پرچمت چکیده رنگ خونم، همین روزا آزاد میشی. میدونم، میدونم. درود و سلام خداوند به همه مادرها و پدرها و همه خانواده های داغ دیده، به همه احساسات لطمه دیده. درود به شرف این نخست وزیر کانادا. آفرین، آفرین، شیر مادر دلالت، لیاقت و قابلیت انسان بودن رو داری. در کشورهای آزاد این گونن، هموطنان من و شما رو بهشون پناه میدن، در دانشگاه از بچه های سرزمین ما بزرگ داشت میدارن، ازشون قدردانی میشه. ای جمهوری اسلامی جنایتکار، ای علی خامنه ای، ای فرمانده های بی وجدان بی اخلاق، شما که دستور شلیک به هواپیما رو با اطلاعات کافی و وافی دادید که بچه های مراکز هسته‌ای و اتمی سرزمین ما، فیزیکدانان اتمی ما، این بچه های با استعداد، این نوابق رو، این جوانهای امنیت ایران در آینده رو شما سرنگون کردین و نیز ما سرنگونتون میکنیم. روحانی اعلام کرده من نمیدونستم، غلط کردی، برو کنار. علی خامنه‌ای من خبر نداشتم، بیجا کردی، چرا دو روز بعد گفتین؟ آقا اصلا کرد همه اینا که شده، ما شما رو نمیخوایم، این او نو با تو میجنگیم، ما زن اومده جنگیم، بجنگ تا بجنگیم، میمیریم و میخندیم، وای میستیم، در نمیریم، ما هممون تفنگیم، ما هممون فشنگیم. اگر بخوام میتونیم آقای علی خامنه‌ای شما رو با میخ به دیوار میبندیم اگر بتونیم، اگر نتونه، اگر شاید باید و اما نداریم. جمهوری اسلامی باید سرنگون بشه. هر کس که به ما خدمت نمیکنه، به ما خیانت میکنه و سرزمین عزیز ما رو، تاریخ ما رو بر اساس یه تفکر بیمارگونه ای که امپراتوری جهان اسلام، از همه امپراتوری جهان اسلام، چه غلطی میخوایم بکنین؟ چیکار میخوایم بکنی در مقابل این دستاوردها؟ اگه شعور داشتی، اگر تو باورمند به اون دین بودی، همه این دستاوردها رو میگرفتین، از اونجا حرکت میکردین، در 20 سال آینده کشور ما رو به جایی میرسوندین، همه آرزو که شاه خدا بیامرزه داشت، ژاپن خاورمیانه، این همه استعداد، این همه نابغه، این همه بچه های شریف با ایمان، ایران پرست، مادر دوست، با غیرت، زن و بچه دوست،
با معرفت زحمت کش، مرده که متعفن آخوند شکم گونده یه بیمار روانی حوزه، خفه شو برو بمیر، یه ویدیو بذارن اونجا، یه کامرا بذارن اونجا، وقتی بزنن میره تو رخت خواب نگاه کنن، ضبط کنن، ببینن ببینن چقدر مشمعت کننده شیاد قلتاقین شما. یک نقاب زدین، گفتم نقاب، دوباره یاد کار نقابم افتادم. خیلی وقت من این راجع به صحبت کردم، یک شعری به اسم نقاب دادم به مایکل، چون فقط تنها کسی که میتونه اینو بخونه مایکله. از مایکل میپذیرین به عنوان یه آدم طنزگو، اونم در جایگاه مایکل، و امروز هم که با دوتایی با هم دیگه مایکل و هوتن، واقعا باری کرده بهشون، دست مریض ایشاره که خیلی موفق بشن، باید هم بشن. هر کی استعداد داره، هر کی آدم سالمیه، هر کی آدم با معرفتیه، هر کی یادش نمیره یه مدتی و دری به تخته میکنه صاحب چرم داره پر میشه، مسخره های در قکای ندید بدیده اومدن فکر میکنه آدمی، بریم گمشی من دممون، بریم گمشی من هممون، بریم نگاه کنیم به استعداد این بچه ها، بریم نگاه کنیم به این بچه های با شرف و با شعور. خجالت بکشیم به خودمون. ما تو امریکاییم، بریم بمیریم تو امریکاییم، چیکار کردیم؟ چه برای امریکا چه برای ایران چیکار کردیم؟ همه شما ها، شما گنده هایی که اینجا جلو رادیو تلویزیون ها آی وای شور حسینی براتون میداره، الان فکر کنید شما هم شدید چه انتظار دارید؟ نه آقا جون، این کار کارنامه داره، یعنی تو باید یا اینجوری باشی یا نباشی، تموم شد. خب وقتی اگه باید باشی نیستی، حتی شاهزاده رضا پهلوی با این کاریزما، با این لطفای خدا، با پدر بزرگی به اون با معرفتی و گردن کلفتی و میهن پرستی، با پدری با این کارنامه درخشان عشق به ایران سازندگی، با مادری اونگونه، اون بنمایه رضا شاهی قاسم سلیمانی شجاع بره به جنگی نیست در اینجا، وجود نداره. چیزای دیگه جاش هست که اونام برای خود زیباست، اما ما در میدون جنگیم. وقتی تو میدون جنگی قاسم سلیمانی یه معنایی پیدا میکنه که گره میخوره به احساسات و غرور ملی شماها، و یه آدم آدم کشه، همه رو کشته، از بچه های مجاهدین ما بگیرین تا از همه بچه های دیگه ما، از چپ و راست ما رو کشتن، اینا زدن و هر کاری تونستن کردن تو منطقه هم که همه رو یتیم و در به در و بدبخت و بیچاره کردن، ولی اون چه که انجام داده برای تأمین منافع ملی ما در یک لحظاتی به غرور ملی ما افزوده، به خاطر این بود که مورد توجه مردم بود. خب اون موقع همه میدونستن این جنایت رو کرده، الان هم میدونیم این جنایت رو کرده، اما اون چی که این آدم کرده بود در اون تعریف اون لحظات سیاسی جهان، کاری کرده بود که روی ایران خیلی حساب میکردن. من توقع دارم مجموعه رضا شاه و هزاران قاسم سلیمانی، میلیون ها پوری های ولی، میلیون ها زکریا رازی و بو علی سینا و میلیون ها خیام ها، باید مستطر در یه آدم گردن کلا باشه وسط میدون، تکلیف اونو با جمهوری اسلامی روشن کنیم، بپذیریم ما همه با افکار گوناگون میتونیم در کنار هم قرار بگیریم، دست به دست هم بدیم برای آزادی، برای انتخابات، برای مجلس مؤسسان، برای نگهداری ایرانمون در آینده. فکر الان نباشیم، بریم سر کار، ما بریم قدرتمند بشیم، ما بریم میدونیم چی کار کنیم، اگه بیایم اون کارو میکنیم، اگه نیام اون کارو نمیکنیم. نه آقا جو، اصلا مهم نیست شما چی میخوان، مهم اینه که مردم چی میخوان و چگونه شرایط رو به شما تحمیل میکنن، به تو خود شما که شرایط رو دارین به این زمان تحمیل میکنین، در اون روزگار هم همینطور خواهد بود. پس بیاییم فکری بکنیم برای فردا و نگهداری سرزمینمون. من مسیح مسلمان انقلابم، من مسیح مسلمان انقلابم، به سلاوه صلیب عدالت، کلاه کهنه دین، به حکم ذل، به حکم ظالم نمایش قرن اسلام، به حکم ظالم نمایش اسلام، غرور شهوت از انسان، رسول جهل مرکب، امام خون و شام، من مسیح مسلمان انقلابم. در عید ما عزایی
که در سینه های گشنه دروازه قار خیرات تخص می کنن هنوز. در دست کور و کر فریادهای لال خلایق را هر عصر چهارشنبه نزدیک خوشبختی است هنوز. در عید ما عزایی است که مظلومان گرسنه را این ظالمان سیر ستمگر، این دشمنان خونی بربر، پسمانده های دودمان ابو جهل، جدن جد بر قله رفیع دست هاشان ذوالفقار، ذوالجلالشان ننگ تاریخ، سرودشان فتح مسلسل، فریادشان به نام نامی میدان تیر. از تخمه چنگیزیم و از دودمان ابو جهل. شب میرم به خانه بخوابم، خوابم نمیبرد. در کوچه بوی خون برادرم جاری است. در چشم من نور در چشم من نور جمال شهید گلوله هاست. در چشم من توی تو، ای با خدا و بی خدا، ای سیاه از چکمه چرک امیران، ای بنابر خون زنجیر اسیران، ای امید تازه داغ نشینان، پیرشی پیر ایران پیرشی. من مسیح مسلمان انقلابم، به سلاوه صلیب عدالت کلاه کهنه دین، به حکم ظالم قرن نمایش اسلام، غرور شهوت انتقام از انسان، رسول جهل مرکب، امام خوناشام. ببین این کربلای خاک ایران است. میان کوچه از سرهای بی صاحب فراوان است، علمداران بی کشکول از سر تا کف پا خون، کنار نهر خون علقمه از تشنگی خمپاره می نوشند، کفن از خون و شیر و پرچم و خورشید بمب زرد بارانبار می پوشند. برادر با برادر جنگ و مادر با پسر دشمن، هزاران خواهر عاشق برادرهایشان کشتند. خلایق دشمن خونی عباس و حسین کشته مظلوم لب تشنند. ببین در این بیدادگاه بازار کالای مصیبت های ارزان است. چراغانی به یمن موسم چوب حراج حجره پالان انسان است. تو ای انسان درند خوتر از حیوان، به پیش افتار و پشت پالان. اگر نعلت نکوبیدند نمای ظاهرت دیدن، ببخشاشو نفهمیدن، ببخشاشو. زنده باد زندگی، زنده باد زندگی، مرگ بر مرگ، زنده باد آزادی. برنامه های ما رو از روی فیسبوک و همه اپلیکیشن ها نگاه کنید، از میثم حسنی که یوتیوب ما رو هم اکتیف کرد، از مجید عزیزم، از همه عزیزان تو ایران، از همه عزیزان سر تا سر جهان، از همه شما که برنامه های منو لایف با من گوش میکنید و از همه شما که لطف میکنید، شیر میکنید و حمایت میکنید. حمایت کنیم از هم دیگه، بگذارید این شبهای شعر من بنیه بگیره، من این امکانو داشته باشم که بتونم این ترانه ها، این آهنگا، این کارهایی که ساختم رو ضبط کنم بدم بیرون، بریم در این شرایط به دست مردم بیفته. من به تنهایی قادر به انجام این کار نیستم و اون امکان ندارم که بتونم 4 تا 5 تا دونه کار هر کدومش رو فلان قد خرجش بکنم و بدم یه نفر بخونه در راه آزادی فی سبیل الله خرج بکنه. من ندارم. ای کاش مثل گذشته می داشتم، همونطور که تا حالا همه زندگی می گذاشتم در راه آزادی بچه های سرزمینم،
و افتخار میکنم که بچه مردم سرزمینم هستم و در راه وجدانم خدا و باورهام و عشق به مادرم به سرزمینم به همه مردم سرمحلم به همه مردم هم سرنوشتم به همه مردم شریف ایران که لیاقتشون بیشتر از ایناست به همشون برای همشون هر کاری تونستم کردم و نیز در این روزهای آخر عمر مفیدم نیز چنین خواهم کرد. حمایت کنید از شبهای شعر من اولین یک شنبه هر ماه. قبلا اولین پنج شنبه هر ماه بود. اونایی که تو لس آنجلس و توابع هستن اولین یک شنبه هر ماه که میشه دوم ماه آتیه. میشه یک شنبه دوم ماه آتیه از ساعت 6 و 7 تا ساعت دیگه هر وقت که شما باشین با حضور دلچسب خوانندگان بسیار بچه های جوان با استعداد بسیار هنرمندان عزیزی که همیشه من حمایت کردن همشون دونه دونه تشکر کردم همیشه تشکر میکنم همه اونایی که میان خودشون که میان ایچی دوستانشون میارن دونه دونه از همه تون ممنونم. بیایید این حمایت میکنه که ما امکان ضبط کارهایی رو داشته باشیم که حتی رفیق نزدیکای من حتی دوستان و اقوام من هم وقتی میخوام برن ایران با من رابطهشون رو قطع میکنن. من ایرادی نمیبینم، امیدوارم همشون سلامت بشن، ولی یادمون باشه من به خاطر بچه های شما و به خاطر آزادی همه آرزوهای شما از همه چیم گذاشتم. زنده باد ایران، موش موش موش، زنده باد آزادی تا روز جمعه. امیدوارم در شب شعرمون ببینیمتون در کوچینی و بی بی سرای لس آنجلس. زنده باد آزادی، موش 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 لس آنجلسی تا جمعه.